آقای جلال، شما نقش کشورهای همسایه به خصوص پاکستان را در گفتگوهای صلح میان طالبان، امریکا و افغانستان چگونه ارزیابی میکنید؟ چیزی که آقای ضعیف گفته که اگر شریک شوند گفتگوها به نتیجه نمیرسد، شما موافق هستین با این حرف یا نظرتان چیزی دیگری است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما فکر میکنم که یک بازی فوق العاده خطرناک در جریان است و کوشش میکنند با این بازی یک تعدادی که با پیشرفتی از این بازی توافق ندارند اونا را اخفال کنند و مردم افغانستان هم در یک حالت سرگیجه قرار بتن. حقیقت مسئله است که آقای ضعیف میخواهد که با این شعار بگه که مذاکره افغانی شود. این شعار فکر میکنم که از چند روز، چند هفته یا چند روز میشه که کاخ ریاست جمهوری هم همین شعار میته که مذاکره باید افغانی باشه و دولت افغانستان باشه. اما طالبان میگن که ما با دولت افغانستان مذاکره نمیکنیم، این دولت دست نشانده است. این گپا کلش دروغ است. طالبا با دولت افغانستان هم مذاکره دارند، طالبا با پاکستان هم بسیار روابطی عمیق استراتژیک دارند، طالبا با امریکا هم رابطه دارند، در یک تفاهم کار میکنند. مثل که در دوران جهاد از گروه های جهادی بر علیه شوروی استفاده شد و در پشت یزی امریکا قرار داشت، در پشت یزی انگلیس قرار داشت، در پشت طالبان پاکستان قرار داره، عربستان سعودی قرار داره، قطر قرار داره و واضح شد و ثابت شد. معاون رئیس جمهوری امریکا گفت که طالبان دشمنای ما نیستند و امریکایی‌ها گفتند که 10 ماه میشه که ما با طالبان مذاکره داریم و بالاخره جلسه قطر کاملا واضح ساخت که چقدر روابط عمیق میان طالبان و امریکایی‌ها وجود داره. امریکایی‌ها یک جنگ واقعی، ناتو یک جنگ واقعی بر ضد طالبان نکرد. طالبان یک گروه بسیار کوچک بودند، اونا را به یک گروه بزرگ تبدیل کردند. یک هیاهوی عجیب و غریب در داخل افغانستان و در خارج افغانستان ایجاد کردند و میخوان یک بازی خطرناک سیاسی بکنند. چگونه بازی خواهد بود آقای جلال؟ بازی متاسفانه چند رقم است. بازی که امریکا میخواهد، مورد توجهش آسیای مرکزی است تا قفقاز و بالاخره بحیره سیاه و مطمع نظرش هم گاز است و نفت است و مواد خام است و تسلط بر بازارهای آسیای مرکزی است. آیا تخته خیز طالبان است برش؟ تخته خیز افغانستان است و طالبان وسیله هستند، طالبان افزار هستند، مثل که مجاهدین در دوران جهاد بر علیه اتحاد شوروی وسیله بودند. حال مجاهدین نو فهمیدند که ما یک وسیله بودیم در دست کشورهایی که بر ضد شوروی مبارزه میکردند. چرا وقتی که مجاهدین به پیروزی رسیدند کس نماندشان که حکومت جور بکنند؟ در میان خودشان اختلاف ایجاد کردند، مشکلات گوناگون ایجاد کردند، 7 تنظیم ایجاد کردند. چرا نخواستند که یک تنظیم ایجاد کنند؟ طالبان 3 گروه هستند. پس استاد جلال، چگونه مثلا امریکا میخواد که با طالبان سر و صدای مذاکره را پرت یک تعداد شده قطر جمع کنه و به نظر شما که خود به هدف برسانه چگونه؟ این گپا که طالبا سباد آسیای مرکزی داخل میشن و شوروی را چپه میکنن، روزیگه در ایغور داخل میشن و چین را چپه میکنن، این یک آرزوی خام است، یک خواب است و خیال است. طالبا هیچ جا را چپه کدم نمیتونن. طالب یک بهانه است، طالب یک آدرس، یک آدرس نامعلوم است، یک آدرس نامشخص است. چگونه آدرس نامعلوم؟ 5 سال پاکستان اینجا حکومت کرد و اینا سربازان پاکستان بودند، سربازان عربستان سعودی بودند و در خدمت پاکستان بودند، آلی هم در خدمت پاکستان هستند. تمام کارهایی را که اینا در داخل افغانستان میکنند به هدایت پاکستان هستند. اینا بر ضد تاجیکا، بر ضد ازبکا، بر ضد پشتونها، بر ضد تمام اقوام افغانستان جنگ میکنن، مردم در یک وضعیت فلاکتبار قرار دادن، دهشت افغانی میکنن، ترور میکنن، همه این کارا را پاکستان میکنن و اینا مهره های بیش نیستن در خدمت دولت پاکستان. حالا بنابراین چیزی که مثلا آقای ضعیف گفته که طالبان هم شاید پی برده باشن، بنابراین میخواین خود از چنگال پاکستان بیرون بسازن. آقای ضعیف امو پروگرامی را که در پاکستان تر میکنن، متاسفانه یک قسمتش از راه کویت رهبری میشه، یک قسمتش از راه پکتیاشی هست، اینجا
میرامشا از طریق میرامشا رهبری میشه یا قسمتش از طریق کنر و از طریق پشاور رهبری میشه، یک قسمت دیگه در داخل ارک ریاست جمهوری در پهلوی رئیس جمهور کسایی هستند که پروگراما را پیش میبرند. معذرت میخوایم، اما بیاد داشته باشند، بیاد داشته باشند که مثل دور اول واری اینا با او چماق خود، اینا با او استبداد خود، اینا با او دیکتاتوری خود عمل کرده نمیتونن و از آدرس قومی هم استفاده کرده نمیتونن. مردم افغانستان چی پشتون چی تاجیک چی ازبک ماهیت این پدیده را خوب شناختن، بناهن هرگز فریب نمیخرن که پشتون مقابل تاجیک استاد شوه با شعارهای پاکستانی و و و بالاخره مسئله چند ولایت هم که مطرح کردن یک مقدار عکس‌العمل‌های بسیار خطرناک در شمال ایجاد کرد، مردم بالاخره یک هشدار داد که بالاخره دوباره دست به تفنگ ببرن و به هیچ وجه توری های اما فکر نمی‌کنیم موضوع فدرالی وقتی مطرح شد طالبان عکس‌العمل نشان دادن، گفتن که ما با این چیز موافق نیستیم، یعنی چند ولایت نمی‌خوایم گفتن. ما خدمت شما عرض بکنم که ما خودم از جمله کسایی هستم که هیچ وقت توری فدرالی را تایید نکردیم. تشکر استاد. اما توری فدرالی معناش تجزیه نیست، ما باید فدرالی را بفهمیم. یک افرادی هستند که یا فهمیده گپ میزنن یا مانند اشخاص بی سواد واری. پاکستان فدرالیست تجزیه شده، هندوستان فدرالیست تجزیه شده، روسیه فدرالیست تجزیه شده، ایالات متحده آمریکا فدرالیست تجزیه شده، آلمان فدرالیست تجزیه شده. فدرالیسم میگن که فدرالیسم تجزیه نیست. تشکر. آقای جلال، اگر طالبان به باور هستند که باید در گفتگوها پاکستان دخیل نباشد و پاکستان میخواهد در گفتگوها دخیل باشد، اگر پاکستان دخیل شود، اهدافی را که پاکستان در افغانستان داره یا از افغانستان داره تا که به اهداف خود نرسه صادقانه گام میبرداره، یعنی خواهان از این خواهد بود افغانستان صلح و امنیت برقرار شود؟ خدمت شما عرض بکنم که ای که طالبان میگه که پاکستان در این مذاکرات نباشه، ای بسیار خنده‌آور است، به دلیل از این که کسی که طالبان را به وجود آورده او پاکستان است، منتها در یک استراتژی بزرگ. اما استراتژی بزرگ میدونین که سیاست میگن که پایدار نمیباشه، او یک وقت یعنی دشمن دائمی و دوست دائمی ندارد. عرض کنم اون رقم اون بدیگاست، بر اینا نیست. اینا پدیده های هستند، اینا اشیای هستند، اینا موجوداتی هستند که پاکستان اینا را به وجود آورده و پاکستان میخواهد که در اهداف خود، در استراتژی خود، در پلان خود اینا را استعمال کنه. اگر این قسم باشه استاد جلال، گفته میشه که دمی به میان آوردن طالبان امریکایی هم نقش داشتن، خود امریکا هم اعتراف میکنه. ببینید، اما ببینید 10 سال امریکا در مقابل همین طالبان جنگید و طالبان در مقابل هم امریکا جنگید. عرض کنم شما اگه مرا وقت بدید، ما پیشتر گفتم که طالبان در ارتباط با یک استراتژی کلان به وجود آمدن، معناش این که پاکستان تنها نیست، کشورهای دیگه هم در به وجود آوردن طالبان سهم داشتن و دارن. امریکا هم سهم داشته در دور اول، انگلیس هم سهم داشته. با شما میگن که امرای طالبان جنگ کردن امریکایی‌ها، من میگم امرای طالبان هیچ جنگ نکردن. جنگی صحیح که بکنن، این طالبان کسایی نیستن که در برابر ناتو مقاومت بکنن. جنگ موش و پشک جریان داره، جنگ واقعی بکنن، جنگ منظم بکنن، دیگه طالب وجود نداره. و پاکستان واقعا بدون اجازه امریکا و اجازه انگلیس جرأت حمایه طالب نداره. متوجه باشین پاکستان بسیار کشور آسیب پذیر است، بسیار مشکلات در داخل خود داره، مشکلات قومی داره، مشکلات اقتصادی داره، کسر بودجه داره، مشکلات بین نظامیون و ملکی ها است، ده ها مشکلات دیگه داره، از همه مهمتر مشکلات با هندوستان داره. پاکستان قدرت عزیزه نداره که در مقابل ناتو، در مقابل امریکا، در مقابل کشورهای بزرگ دنیا استاد شود. این شکل بازی یک رقم است، ماهیت بازی دیگر رقم است. این احساسات نیست، این مملکت ما را ویران کردن، این کشور ما را برباد کردن، نفاق قومی می اندازن و بالاخره با افکار قومی و تکمیلیتی عمل میکنن. نفاق قومی قبل از طالبان یک چیزی جریان داشت، نفاق قومی در تقسیم بله. نفاق قومی بله. در طول تاریخ در این مملکت متاسفانه بوده، اما در دورانی از اینا به اوجش رسید. عرض کنم در طول تاریخ بوده در این مملکت متاسفانه. طالبان قسم ادعا دارن که میگن نفاق قومی را ما از بین بردیم. چی تو از بین؟ گروه های مجاهدین میگه به نام قوم بین هم میجنگیدن، ما که آمدیم از بین بردیم. این شمالی را در دادن، اینا نفاق قومی را از بین بردن. این تخار را در دادن، اینا نفاق قومی را از بین بردن.
اینا مزار در دادن، نفاق قومی را از بین بردن. اینا بالاخره در هزارجات مرتکب چی جنایات نابخشودنی شدن. اینا واقعا کی هستن اینا که میخوان کال مذاکره بکنن؟ امریکا اشتباه میکنه که با اینا مذاکره میکنه. شما طرفدار مذاکره نیستین؟ باید مذاکره شود. قطعاً باید اینا نابود شوند. قطعاً باید اینا از بین بروند. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه من احساساتی گپ نمیزنم. اینا دشمنان مردم افغانستان هستن. مذاکره با اینا خیانت است. خیانت به استقلال است، خیانت به آزادی است، خیانت به حاکمیت ملی است، خیانت به وحدت ملی است. اینا کی هستن غیر از یک مش ترورست، یک مش مافیا، یک مش اشخاص جنگی که زایده افکار و اندیشه های آیسای هستن؟ اینا هیچ کسی نیستن، اینا قوت نیستن. در قطر هم که میبرنشان یک بازی است. اینا را که در بنی دوم هم یک مقدار چانس دادن یک بازی بود. ما شعار نمیتونم، ما احساساتی گپ نمیزنم. ما گپ میلیون ها میلیون افغان میگم. بله شما گفتین که برباد کردن. عرض کنم اینا به دفاع از پشتون برباد کردن. خبر داری تمام مکاتب دخترانه در مناطق پشتون کلش سوختاندن، از بین بردن و در روی دخترها اینا تیزاب زدن. شما خبر دارین که با پشتون چی بد شما خودتان اشاره کردین که امریکا در پشت طالبان و جنگ نکرده با طالبان. حالا شما از کی میخواین که با تیر از بین ببره وقتی که امریکا مردم افغانستان اجازه بتن اردوی ملی را از بین بردن، مجاهدین در بین خود انداختن، بالاخره موضوع قومی را انداختن. مجاهدین شما... در بین خود انداختن؟ مجاهدین از قبل در بین خود نافتاده بودن؟ من عرض کنم امو وقتی که هفت تنظیم به وجود آورد پاکستان از امو جا معلوم بود، میگه سال که نکوس از بهارش پیدا. عرض کنم تو به من کم وقت میتی. ببین عرض کنم صحبتتان... عرض کنم بله کی میتونه با اینا برزمه؟ مردم افغانستان میتونه، جنرالای افغانستان میتونه، عسکرای افغان. طالبان افغان نیستن به هیچ گونه؟ من یک تعدادی از اینا نمیتونم بگم که افغان نیست، اما رهبری از اینا را آیسای داره، در خدمت آیسای هستن و اینا بسیار خطرناک هستن. اینا میدونن اگر خدا نخواسته این بار حاکم شوند این کشور واقعا تجزیه میشه و مسئول تجزیه افغانستان طالبان هستند و مسئول تجزیه افغانستان کسایی است که از طالبان حمایت میکنند. اینا در لباس دین، اینا در لباس قومیت، یک نظامی بسیار خطرناک. تشکر. نه چرا شما به ما کم وقت میتینین؟ ببینید من ناراض هستم. من بسیار ناراض